به نام شرافت، به نام وطن و شمشیر بران شعر و سخن. وطن لب به لب درد و اندوه و غم، دلش خون ز بیداد و ظلم و ستم. وطن لب به لب درد و آوارگی، بگرید از این بردگی بندگی. بیا هموطن این وطن شد فنا، کنیم مشت چنگال ملا رها. و هر خانه ملا که جولان کند، ز بن هرچه جا مانده ویران کند. مگر نه همین خاک گشت اسیر، بود خاک اسطوره های دلیر. چه شیران که ایران بود خاکشان، بود وعدگاه دل پاکشان. اگر سر برآرند و بینندمان، چه حالی شوند و چه گویندمان. خجالت کشم من که سر بر کنم، بمیرم برش بر سرم گر کنم. مگر آن که تو من دگر ما شویم، قیامی نماییم و برپا شویم. چه داری به بازی تو ای هموطن، چه باشد به راه وطن جان و تن. نبینی که این پای پوسیده است، نبینی که خاک تو خشکیده است. نبینی که هم میهنت تشنه است، که خون قلب ایران از این دشنه است. پیامی به ایران و تهرانیان، به مشهد، به تبریز و کرمانیان. به هر جای و هر شهر ایران زمین، به ایران رخشنده تر از نگین. در ایران این خاک و ملک کهن، به صف گشته رو در رخ اهرمن. همه صف به صف گشته یاری کنیم، زمان قیام است کاری کنیم. قسم به شرافت، به خون و تفنگ، که ایران شود قلب میدان جنگ. پیامی به تو رهبر خائنی، به پایان رسیدی در این سرزمین. به شمشیر برم گلو و سرت، به سوزانمان ریش و آن پیکرت. سیه روی شوم پلید کثیف، نباشد کسی مردمان را حریف. به رویت همه مردمان تف کنند، و عمامه و ریش تو اف کنند. من ایرانیم از تبار کروش، پیام آور عشق و مهر و سروش. در ایران به پا خواستند، در ایران درفشی دگر خواستند. درفش خوش کابلیان را ببین، به بام و بلندای ایران زمین. بسوزد دگر دین و اسلام تو، بماند به پستی دگر نام تو. تو ای خائن بی شرف گوش کن، به گوشت رسد هر چرا نوش کن. همه داد آزادگی سر دهند، همه نعره مرگ بر تو زنند. به تو بر ولایت به اسلام تو، به عمامه و منبر و نام تو. نباشد در ایران دگر جای تو، چو دستت کنم گردن و پای تو. پس این آخر عمر بی آبرو، خودت گور خود گم کن و در برو. که ایران سرای دلیران بود، کنام پلنگان و شیران بود. اگر سر به سر تن به کشتن دهیم، محال است ایران به دشمن دهیم. خرد نگهدارتان.